سلام، من محمد امین رمضانی هستم. توی ویدیو قصد دارم 3 تا اکستنشن مفید توی وی اس کد رو بهتون معرفی کنم. خب اگر برنامه‌نویس باشید، قطع به یقین یکی از معضلاتی که همیشه دارید کشیدن یه سری فلوچارت یا دیاگرامی که اصول کلی برنامه شما و عملکرد بخش‌های متفاوت رو نشون میده. یکی از ابزارهای معروف توی این زمینه این سایتی هستش که الان داخلش هستیم، diagrams.net، و شما میتونید به صورت آنلاین دیاگرامی که میخواید رو اینجا طراحی بکنید و اون رو سیو بکنید، ازش خروجی بگیرید یا با بقیه به اشتراک بذارید. اما یکی از معضلاتی که من همیشه داشتم آنلاین بودن این قضیه و سیو کردن فایل ها بیرون از پروژم بود و یه مقدار برای من معضل ایجاد میکرد. من دوست داشتم همیشه فایل ها رو توی خود پروژه سیو بکنم، توی فوشه داکیومنتیشن خود پروژه باشه و هر وقت پروژه رو با یکی به اشتراک میذارم اونم بتونه به فایل ها دسترسی داشته باشه. یه ابزار خیلی خوب توی وی اس کد اضافه شد، یه اکستنشن خیلی خوب توی وی اس کد هستش که به ما این امکان رو میده که بتونیم این کار رو انجام بدیم. شما بعد از اینکه وی اس کدتون رو باز کردید میتونید بیاید توی بخش اکستنشن ها دراو آی او اینتگریشن رو سرچ بکنید. خب این افزونه رو من لینکش رو براتون میذارم. نصب کردنش که خب خیلی ساده است، دکمه اینستال اینجا کلیک میکنید و نصب میشه، نکته خاصی نداره. اما نحوه استفاده کردن از این خیلی باحاله. حالا بذارید من یه دونه نیو فولدر انتخاب بکنم. خب توی این فولدری که باز شده من میخوام یه دونه فایل داکیومنت درست کنم و توی اون فایل داکیومنت خودم بیام یه دیاگرامی رو بکشم. برای این کار کافیه که به طور مثال من یه فایل ایجاد بکنم، حالا با هر اسمی که دلم میخواد، و پسوند فایل رو بذارم DIO. پسوند DIO رو این اکستنشن به صورت اتوماتیک این شکلی شناسایی میکنه و همون فضای طراحی دیاگرام رو برامون اینجا بالا میاره و ما میتونیم اون کاری که میخواستیم به صورت آنلاین انجام بدیم توی وی اس کدمون انجام بدیم. منتها این دفعه فرقش اینه که من فایل رو توی خود پروژم ذخیره کردم و برای کار کردن با اون به اینترنت نیاز ندارم و اینجوری میتونم پروژه خودم رو طراحی کنم، دیاگرام مورد نظرم رو با بقیه به اشتراک بذارم، ادیت کنم و نسخه‌های مختلفش رو بتونم توی خود پروژه نگهداری کنم. خب این اکستنشنی بود که خیلی به درد من میخوره و توی پروژه‌ای هم که در آینده قرار با هم پیش ببریم از این ابزار خیلی استفاده میکنیم. بحث بعدی این بود که ما میخواستیم یه سری درخواست رو تست بکنیم دیگه. ما به عنوان یه نفری که حالا داریم برنامه می‌نویسیم معمولا با API سر و کار داریم، علل خصوص REST API ها، و نیاز داریم یه درخواستی به یه سروری بفرستیم و جوابمون رو ببینیم و حالا یه سری کارهای دیگه این وسط انجام بدیم و بتونیم تستامون رو انجام بدیم. خب یه دونه اکستنشن طراحی شده تحت عنوان تاندر کلاینت. تاندر کلاینت یه اکستنشن برای وی اس کده که شما دقیقا میتونید همون فضایی که توی پستمن دارید رو توی وی اس کدتون داشته باشید. خوبی این قضیه چیه؟ اینم دقیقا مثل همون پستمن دیگه نیاز نیست اکسپورت، در واقع اکسپورت کالکشنتون رو بگیرید و جداگونه برای یه شخصی ارسال کنید. میتونید توی همون پروژه خودتون کالکشناتون رو ذخیره بکنید و دیگه نیازی نیست رو پستمن روی سیستمتون داشته باشید و میتونید خیلی راحت توی همین وی اس کد همون فضا رو تجربه کنید و بتونید درخواست‌های مورد نظرتون رو ارسال کنید. خب حالا من یه لحظه اجازه بدید من توی این قسمت اسم و عنوانش رو هم براتون بیارم. اینه تاندر کلاینت. حالا من لینک این اکستنشن ها رو براتون میذارم. بعد از اینکه تاندر کلاینت رو نصب کنید توی این منوی کناری باید آپشنش براتون ظاهر بشه دیگه. اگه ظاهر نشد میتونید اینجا راست کلیک بکنید و تاندر کلاینت رو سلکت بکنید. اینجا میتونید منوی این بغل رو کاملا کاستومایز کنید. خب تاندر کلاینت رو که انتخاب بکنید یه سایت بار مخصوص خودش باز میشه، میگه یه درخواست جدید ایجاد بکنید و از اینجا بعد دقیقاً تمام مراحل عین پستمنه و هیچ فرق خاصی نداره. خوبش اینه که دیگه همه چیز تو وی اس کد، نیاز نیست برای کار کردن یه پستمنمون کنار داشته باشیم یا نیاز به اپلیکیشن دیگه داشته باشیم. همونطور که من اینجا میتونم درخواستم بفرستم
بادی، هدر یا هر چیز دیگه رو میتونم اینجا تست بکنم و در نهایت جوابم و متعلقاتش رو ببینم. خب اینجا هم میتونید شما کالکشن ایجاد بکنید، میتونید انوایرمنت تعریف بکنید، میتونید تست تعریف بکنید. دقیقاً یه فضای مشابه پستمنه. حالا یه سری از ویژگی‌ها شاید نداشته باشه، اما من از وقتی با این افزونه دارم کار میکنم دیگه عملاً پستمن استفاده نمیکنم، چون همه چیز تو همون وی اس کده. و یه افزونه ایرانی دیگه هم هست خیلی کار من رو راه انداخت و خیلی کمک میکرد به من. اونم این که ما همیشه توی پروژه هامون نیاز داریم یه سری داکیومنت داشته باشیم دیگه، مثلا تحت عنوان readme.md من قراره اینجا یه سری توضیحات بدم دیگه، نصب نرم افزار یا هر چیز دیگه. خب این رو معمولا توی اون فضای حالا سرور گیتمون که حالا چه گیت لب، گیت هاب یا هر چیز دیگه باشه پوش میکنیم، اونجا میتونیم تغییرات رو ببینیم و به صورت یه صفحه HTML رندر گرفته شده تقریبا اونجا بتونیم خروجی رو ببینیم، داکیومنت اون رو ببینیم. اما خوبی این اکستنشنی که میخوام بهتون بگم اینه که فارسی ساپورت میکنه و من میتونم توی وی اس کد خودم پریویو یا پیشنمایش این تغییراتی که دارم اینجا میدم رو ببینم و بعد اگه همه چیز درست بود اون رو حالا توی پروژم قرار بدم. این افزونه هم براتون میذارم تحت عنوان RTL Markdown. شما میتونید مارکداون های فارسی خودتون رو بنویسید. اجازه بدید مثلا بخش خب به این معنی یه دور مارکداون اینجا ایجاد کردم برای اینکه بتونم خروجی این مارکداونی که دارم رو توی وی اس کدم ببینم. بعد از اینکه این افزونه رو نصب بکنم اینجا گزینه برای من فعال میشه و وقتی روی اون گزینه فعال کنم میتونم اون گزینه رو بزنم، میتونم به صورت لایو هر تغییراتی که من این قسمت ایجاد میکنم رو ببینم. اکستنشن خیلی زیاده برای این قضیه. خوبی این اکستنشنی که بهتون گفتم فارسیه، فارسی ساپورت کردنشه و اینکه خب یه ایرانی هم اونو نوشته دیگه. اکستنشن خیلی خوبیه. امیدوارم اکستنشنایی که معرفی کردم به درتون بخوره و من تو روزمرم خیلی از اینا استفاده میکنم. حالا توی پروژه‌های جدیدی که قرار با هم کار بکنیم میتونیم اینا رو با هم چکشون بکنیم و کاربردشون رو بهتر ببینیم. موفق باشید، خسته نباشید.